توش تالا ایدی دوار میبرده اصلا هنی نومه یا؟ فقط زنگ زد واسه تجمع کن متاخر بردا بنا یه گوشه لیرا خلاص بشه دوار من برداشت برد اصلا اونم مشکورو اصلا خورده فقط بلده یه سر زنگ زن سر داشتم رو بوی کار کو کنم اگه کار نکنی دوار تده میدونی واقعا اصلا خورده نگه تمام کارش با نقشه بیه یا همه چی نقشه کشیه بی من نونم دوزیم لنام تده خوش بیانه الان مده تقریبا گم 100% کار خوش واقعا اصلا هیچ کاری لنام دستم به ازان بار من خوشه زنگ الو چه تا ایدی زنگ زنی محمد نگم زنگ نزن ایدی ها هیلی واصله جمع میکنم ها خب یعنی تیخه او دوره بیاییم مهونم و الان هم میگی هیچی نکن من یابو مو فقط سرپنس خاطر که دورم تیته ای به قدرم کتایم ایدی وای با حالت وای به احوالت که مو از این زندان آزاده بود بلای سرتیان که خود اصلا نفهم کور رای باش حالا باش موزمون درازی نکن دور ببردا بیا هر سگی نمکیخی با خود بردا بیا خدا حافظ کور برون یعنی چه دیگه چه؟ اتاق خالی کن؟ اتاق خالی کن خب تو خالیش کنم یه همه وسیله بگو واصل دوار تا خودت بارم ایوون اینونی خوب به دستینه نا خوش رختک به ما چی گشت؟ هیچ علکی به هم شونه درآمد تیار بگیری قشنگ جمع کنی یعنی از همون دوتا کتلا نیست چه داشتی؟ دقیقا همونه بریم و واردشون هم شد بابا همه چقدر یه بین اونا؟ یعنی با اونه هم خاصی میکنن؟ اصلا هیچ نیو بنام من هایی چنم من بردم نامته بابا بعد او ساعت چه من بود با همون تو فروختم شون سیلنا چقدر یه بین من اونا؟ که هیچی فقط 5-6 تا منو با 35 میلیون یعنی خواست کلی اونه رو هم رخته؟ کل اونه رو من هم بخته اصلا اونم چه کنم چه جمع کنم من رو باید عجب آدمیه یه آدم که میبینم خیلی خطرناکه سیپیل همه کاری کنه خیلی مواظب لنا بود تو مواظبش با من به نظرم فعلا هر چی رو باید انجام بدیم چون خیلی من خطرناکه دوار من برداشت برده هرچی بشه گم برده برش انگار نه انگار یه وقت یه بلای سر لنا یاره بعد زنده ایشه سیاه کنم من توی نمیشه واقعا او روز چه روز گندی بیکنی یا واقعا دیا
بایدی مگه اذیتت کرد؟ ها؟ خب باش قربونت برم سلام خانوما. کیه؟ چیه؟ یه دوار کیه؟ دوارمونه. چه؟ دوارمونه. من تو دوار داشتی؟ ایت زازبی. بس به دوش باید تیکم اون بیا تو بزنه بچه خودم خجالت نکشی میمونستی؟ واقعا خجالت نکشی؟ اصلا خجالتی نمی‌کشی. دیگه خودم حسود نیستی؟ نه. خاک بر سر ما قیمت بدبخت کردن بچه خود؟ بس ما بدبخت نیبود. بدبختی رو بایی اولیش نیست آخرش هم نیست. الان متوجه اون نیو بایی ادامهش نه سب بایدی اولیش الان نیست آخرش متوجه هم نیو نیست. بایی چه بلای سرتونه بینه چند وقت هیچ بلایی نیست. باسا مونده دوه ما آورده تا محل تا همینا برو برای کار تنظامه دلم میخوا کار انجام با مامانه بیا از این من نبین اونجورا بچم حرف یه حدیثی بزنیم یه برای کار تنظامه سرستانه کن چقدر زد متنفرم چقدر؟ مامان پیشش نرو خب؟ همین دارو مامان کجا بود؟ کجا بودی؟ نه دیروز سالا کجا بودی؟ اما ایدی چی کاری کرده؟ آره شکسته بود ببین اینجوری شکستش اذیت شدی؟ کی اذیتت کرد؟ بابا با ایدی چی کارت کرد؟ چرا بمیرم برات دلت تنگ شده بود برام؟ آره؟ قربونت برم مامان چی؟ مگه هیچی نخوردی؟ الهی بمیرم برات بیا بقیل مامان هیچی بهت ندادم؟ قربونت برم خیلی گشنت بود؟ آره؟ بمیرم برات بابا چرا بهش غذا ندادم؟ ها؟ بخور غذا تو بخور تا برات تپازی کنی تو جیگرگوشه منی هیچ کس نمیتونه دختر خوشگل منو اذیت بکنه جان هیچ کس نمیتونه هیچ کس نمیتونه من خودم سیر شدی؟ آره؟ بیا بخور ماما ها بکن چه برم تو تا فکر میکنی ما گفتمونه؟ من دوارم خیلی گست نشه من نشست قضا دار دوار خوش یعنی اون هم میده به دست من زبونه زندهیش بکن من دلم میگیره قامه بنام میلیت باید رابرم کسی فهمت کن اخی خواهم برسان تمیزش کنم خواهم باید دست به کارو بود نه؟ نه خوبش این خود چه ضعیفه الان خواستشی رو تکلیف چه روشنه کنم چرا از اوضاعی درست کردی؟ با تیچم سکو هر بخی این رفتاره ما هم با تو تی کرده بیام چه تیچم؟ اگر بخی بلای سر دورم بوری یا بخی برداری بوریش غذا برشنی بدبخت مرده گسته ای کسی کار دوارت ناره منی اونه کارت درست انجام ما کار بدم درست انجام بدم 30 فل زمین دلم نخواست دلم نخواست چند تا دست دارم مامو سه غذا درست نکی چند تا دست دارم سه مو غذا درست نشی دلم نخواست چند تا دست دارم مو سیچه این بسی بله همه بایو. دست دارم ایگو بایو وقتی حرف گوش نیه بایو برو من برو کار انجام بده برو من حال چه جا برا. بیدونی بفهم زمان درازی موقع برو کار کار انجام انجام به از آشپزخونه شروع کن مثل کلفتی کار انجام بده زمان درازی حیف کسی دورم یعنی اگر سی دورم
اگر سی خاطر دوارم نبیام هم تو هم اون خانم که الان داره لبخند مگه میزنه گهی زیر میپشته گهی پشت بزیر روزگار کنم میبینم کار تو درست انجام بدی. به جاز زبونه دست کار بدی. واقعا متاسفم ستون متاسف نبود کار تو بکن. مخصوصا سیتی یکی متاسفم که همچین اعتقادی دارید اجازه ایدی میرد یه زیاد حرفی صلاح خویش خسروان دارم. بله خسروان دارم بپرس سوال نکن. آخه میدونید چی بکنید. بله اگه میدونستیم حال روز زندگی تو نمیسر زندگی زیاد حرف بزنید و روز سیاهشون تا زیاد حرف تو بزنید. اصلا میدونی این خونه زنش داره که داری وای ما میپرم پامه به نوزه بله سکن باش رفتونه بکن سکتونه بکن. و دولتی همین که شیر اوشنی که درست کنه خود درسته چند بنده بزن. لابد زیرمونه خوبی سکتیش کار تو میکنه. که خوبی بفرما خوب بعد ایگون حرف مفت نزده. سکو یعنی یه دلی هم میترسی که کابینه نکن سال کار. نزن منم نای بیادم یعنی چه تیطوری کنی ها برش کنی بارا خیلی میترم دست رازی کنی ها برمن او فیوز. یادت را انگار یادت را دوله تیمونه. بعد که اون زمان روزی ایدونی هر کار میخوام سری رو بدیارم. کار انجام بده. انگار تصنیف حالی تو بود. فعلا جور به دست نده. برش که دیگه دور. برو بیرون. برم. برو بیرون. کتاب را کمیتش یادش داده دست تو کار می‌کنه. یعنی چه برای کمکش؟ روز اولی قول اعلام بده؟ روز اولی قرار مونگه نبی. کار بکن من یارم. نه. دست همسیش نسوزه. یا اصلا دست ساختن نه. برای کمکش کار کن بری. بعد گفتم به دست ساختن نه. برای کمکش. قرار نمیبینم بیام هونه کار بکنم. کم بربر کنسیم. موی همه با تو زجر نکشم که الان بیام نیمه مردمم کار بکنم. برا بشین دم حرف نزن. دستور بده تا چای بیاره بخریم. به یه جنبه مردونت استفاده کن. نشو جمعه بیاد. فاطمه خیلی چی کنی؟ اینا همش من سر دورم تعدید کنن عده همین الان دوتاش زیم عربه کم نامشون رو باسم با اینا خیلی سخت زندگی کردن قابل تحمل نیستن خیلی چی کنی؟ دوارم میره اذیت یارو بدبختی در میبنده من این حتما با دوار فرار کردی میتونی کمکم کنی؟ هر کنه چی بترم میکنم ما خیلی چی کنی؟ تره باز خوبم برم حالا بلتر رفتم این تمام کاری کنم من میرن سر الان؟ نه ایدی قد بدبخت زینکو خوشم نیستازه این زینه خیلی شالاتانه ای خوشم باشی ترسه دنونم چه آتوی اشتار جریان شنه خیلی بشی ترسه سجورت نکنید چشم بکن واقعا بچه شیم؟ حتما بچه شلی چی خود نگو یه زن چطوری تره بپذیره که بیا با یکی ده عروسی کنه وقتی خوش یه بچه‌ای داره یه خواهدهایی که معلومه قبل از تو با عروسی کرده بچهش الان 2-3 سالش ولی نام بزرگتره من یه خوشی گو چه دوباره ایگو ما نقشه مهمیانه کلان کار مهمیانه ارم هرچی وضعش خوبه ایدینه فرستیم جلو با نقشه و ترفند و هر چینه یه جوری حالا از طریق دادگاه و شهادی که دار گولزه هر چینه یه جوری گولی زنه بالاخره که چه واقعا با بعضیا- آخر عمر میره باسم بعضیا انسانیت ندارن بعضیا انسان نیستن یاد نگیرن تو زندگی کنن فقط دو شوخا بقیه نه خراب کنن زندگی بقیه نه خراب کنن حالا ایران سارا یک کمچتی کنم باش تا برن سارا فقط به نام تیم باش
تو یه چایی داره خیلی دهنم خوش بده. فاطمه فاطمه جوانی بیا برای تا چایی بیا کلفت دارم مونت نیستم که اگه برای یه نگاه برو اینقدر زمان درازی نکن گو میری کلفتی کنی بله واقعا سید متاسفم تو اون زندگی آرامش داشتی بنشه و این زندگی که قطعا داری بیشتر پذیری واقعا من متنفرم و 1% باعث یابی که بخشه بده هیچ وقت نبخشه هیچ وقت نبخشه نبخش حتی فکریم از زندگی دوست داشتم زندگی چی دوست سنده هم به خاطر داری حالا شوی پیلت به همه واسه بخیم همین طرفا پیدا میو بیاسن او حرفلی که زهی همش حرف مفتیه خدا رو شکر خود هم فهمی حرف مفتی یاد بزنی سرسنا نکاری برده تا شوی بیانده خورد من خودتون دست نوره من پا نوره نه خواهم یاد بگیر این زبونه یاد چه بگیرم؟ زبون چه کوتاه کنم؟ اصلا جایگاه خود فهمید پرونه؟ ولی به اونه نیم فلسفی صحبت نفسیم بری یه سوری باید داری که چکا باید سوری بیاد هی گیشه سی خود یه چایی باید دون داری دلی بکن من خود دست ناری من خود ناری نه نه که دلی بکن مثل خانه تو بشینه نباید باید وظیفه خیلی پررویی هست تازه توی ایدی نگیره نده با برشم بده خیلی پررویی بدبخت بیچاره ما اگر گوشم زیر دندونشانه بی پس چه عددی بی که بخواه زبان درازه کنیستی ما یه عددی هست که فعلا از رو ساعتونی بیشتره یا میره نه پس چایی ده بیا فعلا دنیا اینطور نیمونه ما قند میخرم شکلات سر بیا بکنم منش بهت بخوری ما قند میخرم شکلات بیا تو جر بخوری بعد چایی که کلفت آدم سی آدم بیاره خیلی به آدمی چست آرزو بر جوانان عیب نیست فعلا بیاد ببینم چایی چطور جن آفرین دست با چلوفتی با این چایی آوردن یعنی یه هم زنی به کیسه ای 3 چای آوردن چه وضعشه یه چه دست با چلوفتی وظیفت درست انجام بده شاید این دلم سیت سخ یه چه روزایی یه چه جمع وضعشه کنین روی چای درست حسابی بردار بیا الحق که کوری اگر کور نبی ایدی که را خوش رفتن یه واسه بتازی بیامسید تمومش کن درازی بیا برای خاطر درازی ها دیگه این نقل آب بده بالا بیا احمقی معلومه که احمقه میگه احمق من یکی مثل مثلا که بریزمش به صورتت کار درست هم زندگی یاد نگیره نه ما اگه یه چیزی درست بدونستم به زندگی میشه تن بیخاصیت انتخاب میکرد خاک بر سر سکو این زندگی همینه چی بینی از امروز بخیلی غذا رو اسم زندگی اینه که به دهنتیاری درست بگو زندگی تا اصلا این زندگی چونه همین بخیلی درست دوباره داره زیاد حرف میزنی ها من گفت محترم درد کنه ساکت بس آبوی کار میرسن انجامه بس آب سردر میرسن بس از زمان تا بریم همین خود همین خون شیرنا حیف که بچم حیف ایدی ایده رو واسه بچه یان داخل بین سر ساعتون فکر کنم بچه هم نام بس آخه دورم باید دور تا بزنی تا بمیره فعلا که دور من مثل خواهم چطور پاره کنم هم دور تا پاره کنم فقط حرف نزن من خط دور تا خیلی حرف نزن
ما حوصله یکی نارم نونی سالانه با چند تا مثل دارم دهن و دهنی بود کار تنظیم شغل شریفی ادامه بده. فعلا چه زر ساعت بودی حواظ شغل شریفی ادامه بده. بیا شده ها؟ بیا شده داخل تا ببینه لنا خانوم بهش تیمونه بینده نه ماشین نه باید خودت بیا اونا وسر بازی نه بیا پایین بیا مامان. بیا این اشکالا رو هم بگیر ماما بیا. چشم مامان بی خودت این موتور دار میتونی بپاش. چشم بیا مامان خدا مال دوارم خوشه. بفهم آره خوراکیه دیگه چی میخواد؟ ماما اشکال بعدش میاد. نه بیش دست نزد بچه بری بده بیا نه من که چقدر ساله بودی و همین یه شکلات شروع بود همه زندگی رو دوباره بیش بس کن تنده ساله بیا ماما. و ساله این دو زندگی منو آباده قرار جبران کنی یا نه؟ یه ساله نمیخواشم مثل همون مرده با اون کیه که بتونه شکلات دوار کنه. بیا ماما. درستی یعنی چه شکلات ایدمش؟ شکلات ایدمش سنه سکو بچه هم عقلش رات بیشتره تو گسته یعنی شکلاتی باید هیپ که بچه ایده تا گسته بچه شکلات نیست ولی گسته نه گسته شکلاتی که به دست یه بچه سوایی شکلات هستنی هیپ که ایده تا بچه ایده زیاد نکنم بس کن بیا بهش بده خرج زنده ایست کن اون مخمال بچه داریم قرار نبید بچه نزیاد کنیم بیا مامانی بیا بریم بخواب بیا بریم بخواب فریدی میگه نبرده خوز صدات ندارم نه عشقم بیا بیا ماما خوبی رو چرا انداختشون می‌کنی؟ خب تا با قربونت برم هر چیزی خواستی به مامان بگو باشه؟ نه اجازه نمیدم مامان ازت بگیرش چرا باید ازت بگیرش؟ بیا دما من خوابم میاد سر صدام کنی بیا بیرون کوچولو بیا بیرون بیا بیرون چی کارش داری؟ میخوام بخواستم بچه تا بگه تا دیوارم دیده قواسه چی کار با بچه داری؟ مانی بازی کن من میرم بخوابم بکن رو اینی نام اینی جمع نکی متاسفم فاطمه تاش داخلین سکنه در باز نیست فرار کنی قفله من چی دل نکرو یا ما اشتباه سر پنسل
چه جدید؟ بیرون نتمیزی کنم چه کلیدن داریم؟ هیچ مثلا ندارم من نمی‌بینم استرجم کنم من یه با خود تمشک هیچ ندارم فهمه اصلا سر کارم میره دیگه اصلا فکر کنم سر کارم میره اله چی گمونه ای بخوای چی اذیت کنه بچه من میباستم اصلا میباستم بچه من فقط امیدم اتنا پات هر که من چی بتونم انجام میدم وقتی به سرم آمد وقتی یکی دید زاپاس نامد و یه جوی گفت مرد برم ویره بره من زیر بزنم بده هیچی ده نیخوام سنگیری یه آدم زبون نفهمی رسیم که خدا خوشی دونه مرد و شوری شد مرد ماما خاکش کرد ما بیا موگی کوچیکاتو کمکم جمع من لیلا دار آدم ها بود ویدیو بود پسر مغزم رو نداری بخوام آرامش پیدا کنم وقتی هم خم میام بنات میکنم واقعا ما یه چیزی ده راجع به تو فکر کردم چیزی خود سرمونو در برید من خدا هیچی نارم من چیزی دارم یه سالت پرسان راست چه میگی بله ننانت تنسیه بینی نه اما نمیام نه سلام کن نمیگم تا این ماشین مال چیه؟ مال درو نفیسه کردی یا راست بود؟ راست با مال نفیسه هر آن ممکنه بیا زیر پاد بکشش فکر کردی نفسه یا ایدش تو نمیش خود با خود که یا بی خود که نفهمی وقتی زیر پاد کشیش اصلا بفهمی نه بابا همچین چیزی هم نیست این دفعه یه جا نشستی که او زیر پاد تره ماشین رو بزن نامو نه مال منه که بزنم من آره نه مال من نیست کن بخدا چی بسیده شده والا به جان لنا مال من نیست ده جون دوار من بیشتر بخورم ولی اصلا به نام من نیست مالکت چه بزن به نامو گوش کن ای کن من یه احمق بوی مالکت چه بزنم به نامه تی بود بسو بیار بیگم مال زندگی همه تبوم یاد دیستی که لنا نخواستن این کنه درومه گو ماشین نامزی پاد واسه نگامینش کنی سرمایه بومه هیچ چیزی خود اصلا فهم نوری شعور نوری چت کنم واقعا سید متاسف سی خود متاسف سیخون خود متاسف هستم چقدر زبون درازه زبونم چه با کتابو آخه چه کردی در آقا که زبونم کتابو حتی اون زیپش زیپش کرد حالا به زندگیم یه آدم به این قد عوضی حالا به زندگیم برخورد نکرد همچنین چه؟ همچنین واه کار تنظامه تو خوبی هم نمونه گوته بان کن احمد اصلا به خود
خود ببینم